با سلام دوباره خدمت تمام دوستان عزیز، محمد علی هستم. فایل نهم تئوری را با هم ادامه میدیم. J'aurai la priorité de passage à la prochaine intersection A à toutes les intersections B. من حق اولیت در چهار راه بعدی دارم یا در تمام چهار راه ها دارم. جواب ما میشه ما حق اولیت فقط در چهار راه بعدی داریم. اگر از تمام چهار راه ها باشه یک تابلوی زرد و جاده اصلی رو به ما میده که یعنی ما حق اولیت در تمام چهار راه ها را داریم. سوال بعدی. Je peux tourner à gauche. Oui A, non B. من میتونم به سمت چپ دور بخورم، بله یا نه. ما اینجا یک خط کشیده شده داریم و ممنوع هست به سمت چپ دور خوردن، پس ما در اینجا نمیتونیم سمت چپ دور بخوریم. جواب ما میشه B. سوال بعدی. Je dépasse A ou je ne dépasse pas B. تیر کنم یا تیر نکنم. خطا به ما اجازه نمیده که ما ایره تیر کنیم، یعنی سرک ما تنگ میشه، پس جواب ما میشه B. Je ne dépasse pas. سوال بعدی. À partir de ce panneau, il sera interdit de stationner A, klaxonner B, dépasser C. بعد از این تابلو خواهد ممنوع بود بغض زدن، ببخشید استاسیونه، پارک کردن، بغض زدن و تیر شدن. جواب ما میشه B. بغض زدن ممنوع است چون تابلو به ما نشان میده که ما داریم داخل شار وارد میشیم. سوال بعدی. Je m'engage A ou je m'arrête B. من میتونم تیر شوم A یا متوقف کنم B. همین رقم که چراغا داره چشمک میزنه، پس ما باید در اینجا متوقف شویم. جواب ما میشه B. سوال بعدی. Je vais en face. Je dois laisser passer la voiture grise. Oui A, non B. گفتم من میرم در مستقیم روبروی، ما باید راه بتم موتر خاکستری را، بله یا نه. چون در اینجا ما هیچ تابلویی نداریم، پس ما باید حق اولیت به سمت راست بدیم و جواب ما میشه بله، ما باید موتر سمت راست را بدیم. سوال بعدی. Je peux m'arrêter à droite de la ligne pour lire une carte routière. Oui A, non B. گفتم من میتونم به سمت راست متوقف کنم و نقشه راه خود بخونم، چون لاین راست ما خط اورژانس میشه، ما نمیتوانیم در اینجا متوقف کنیم، پس جواب ما میشه نه، متوقف کردن نمیتونیم. سوال بعدی. Le feu tricolore ne fonctionne pas. Je dois m'arrêter. Oui A, non B. چراغ ترافیک کار نمیکنه، من در اینجا باید متوقف کنم یا نه. جواب ما میشه بله، ما باید اینجا متوقف کنیم و حق اولیت تا عابر پیاده را حتما باید بدیم. سوال بعدی. Je peux dépasser la camionnette. Oui A, non B. من میتونم در اینجا امی کامیونت رزا تیر کنم یا نه. در آینه پشت سر میبینیم که یک موتر میخواه ما را تیر کنه، پس ما نمیتونیم اینجا سبقت بگیریم از کامیونت. جواب ما میشه نه. پس سوال بعدی. Je m'engage A. Je m'arrête B. Je céderai le passage en face C. ما باید تیر شوم یا متوقف کنم یا باید حق اولیت در روبروی بدم. جواب ما میشه که ما میتونیم تیر شویم به خاطر چراغ سبز و باید حق اولیت هم حتما در روبروی داده شود، چون ما به سمت چپ دور میخوریم. سوال بعدی. Je reste en feu de route A
ou je passe en feu de croisement. همین رقم میبینید که ما بیرون از شار هستیم. تا این مرحله که آمدیم میتونیم کد چراغ نور بالا بیاییم و ببخشید اول من سوال باید بخونم. گفتم من میتونم دمی چراغ نور بالا باشم یا من میتونم کد چراغ نور پایین حرکت کنم. جواب ما میشه ب. ما میتونیم کد چراغ نور پایین این موتر روبروی خود تیر کنیم. اگر کد چراغ نور بالا تیر کنیم یک کمی آسیب زدیم برای نفر روبروی خود. سوال بعدی. À 50 mètres, je devrais marquer un temps d'arrêt, céder le passage à gauche. B. Céder le passage à droite. C. تا 50 متر ما باید یک استوب کنم یا به سمت چپ را بتم یا به سمت راست را بتم، چون اینجا ما یک تابلو داریم که 50 متر زده. پس جواب ما میشه ب و س. ما باید در سمت چپ و راست خود حتما را بتیم، چون تابلوی استوب نداره و فقط تابلوی حق اولیت به دیگران برای ما اینجا داده. سوال بعدی میریم. En marche normale, je suis bien placé. Oui, A. Non, B. در جایی که آرام را میرم و جای خوبی قرار گرفتم، بله یا نه. جواب ما میشه نه، به خاطر که اینجا سرک اتوبوس هست و اگر ما بخوایم مارش نورمال بریم باید به سمت باند سمت چپ خود قرار بگیریم. سوال بعدی. Pour dépasser ce piéton, je devrais m'écarter d'au moins 1 mètre 1, 1 mètre 50 B, 2 mètres C. برای تیر کردن عابر پیاده ما باید چه اندازه فاصله بگیرم؟ 1 متر، 1.5 متر و 2 متر. برای تیر کردن عابر پیاده ما باید حتما 1 متر فاصله بگیریم و برای تیر کردن بایسیکل هم 1 متر فاصله بگیریم و از بیرون از شهر ما باید 1.5 متر فاصله بگیریم اگر این رو اشتباه نکرده باشم بیرون از شهر، ولی در داخل شهر ما باید حتما 1 متر فاصله بگیریم و تیر شویم، هم از بایسیکل و هم از عابر پیاده. سوال بعدی. Je cède le passage à la voiture jaune A. Je cède le passage à la voiture grise B. Je m'engage C. ما باید راه بتون موتر زرد یا باید راه بتون موتر خاکستری را یا باید تیر شوم. در این منطقه ما باید جواب ما میشه C. ما باید تیر شویم به خاطر که روبروی موتر زرد یک خطی دبل داره که به معنای استوپ است و به موتر خاکستری ما حق اولیت داریم. سوال بعدی. Pour aller à Metz, je quitterai l'autoroute A. Je resterai sur la voie de droite B. J'emprunterai la voie de milieu C. برای رفتن در میت ما گفته باید در اتوبان خارج شوم یا ما باشم در روی سرک راست یا ما باید روی سرک وسط باشم. جواب ما میشه که ما باید روی سرک راست باشیم، یعنی همین سرک، و برای رفتن به سمت چیزم دقیقا ما باید همین سمت راست قرار بگیریم. منظورش از این نیست که سمت راست یعنی باند اورژانس ما اونجا حرکت کردن نمیتونیم سمت راستش، یعنی همین باندی که ما هستیم اینه نیست منظور. La vitesse est limitée à 50 km/h à partir du panneau A à 50 mètres B à 150 mètres C. سرعت حد سر ما 50 کیلومتر است. بعد از این تابلو هست یا 50 متر یا 150 متر بعد. جواب ما در اینجا میشه A، چون تابلوی ما زده گفته که بعد از این تابلو شما باید سرعتتان 50 متر باشه. سوال بعدی. Je peux dépasser oui A non B. من میتونم تیر کنم موتر بله یا نه. جواب ما در اینجا باز هم نه هست به خاطر که ما خط کشیده شده داریم
و سرک ما سرک دو طرفه هست و مخاطر ما نمیتونیم اینجی موتر روبروی خود تر کنیم. À 400 mètres, la route va perdre son caractère prioritaire. Oui, A, non, B. 400 متر بعد گفته که جاده حق اولیت خود از دست میده، بله یا نه. چون اینجا ما یک تابلوی داریم که پایان مثلا حق اولیت 400 متر زده، بله. جواب ما میشه بله، به خاطر که پایان این سرک نشان داده برای ما که 400 متر دیگه شما حق اولیت ندارید. Après ce panneau, la vitesse sera limitée à 70 km/h, 90 km/h, 110 km/h. بعد از این تابلو گفته که سرعت ما هست 70 کیلومتر، 90 کیلومتر، 110 کیلومتر. چون پایان 70 زده، پس در اتوبان به بعد ما 90 کیلومتر باید سرعت حداکثر ما باشه. و بعض جاهای دیگه هم که از اتوبانش مثلا 120 یا 130 مطابق قانون کشور باید در اتوبان رانندگی شود. Je peux m'arrêter à droite le long du trottoir. Oui, A, non, B. گفتم من میتونم متوقف کنم در روی جدول، بله یا نه. جواب ما یقینا نه هست، به خاطر که روی این جدول در این منطقه ممنوع است، ولی البته بعضی شهرها میتونه نیمی موتر روی جدول باشه و نیمی موتر روی خودی سرک باشه، ولی در این منطقه نه، ما نمیتونیم. Je peux tourner à gauche. Oui, A, non, B. تابلوی روبروی ما نشانه ای را میده که ما باید مجبور هستیم فقط به سمت راست بریم، پس ما در اینجا به سمت چپ دور خورده نمیتونیم. جواب ما میشه نه، ما نمیتونیم به سمت چپ دور بخوریم. Je continue mon dépassement. Oui, A, non, B. من میتونم همچنان ادامه بدم سبقت گرفتن خودم، بله یا نه. چون ما در یک اتوبان یک طرفه هستیم، پس بنابراین میتونیم به سبقت گرفتن خود ادامه بدیم و این کامیون تر کنیم.